هوا چطوره؟ این ساده ترین سوالی هست که در طول روز ممکنه به انگلیسی ازت بپرسن ولی خب تو جوابشو بلدی؟ مثلا اگه هوا بارونیه میخوای بگی که it's rain, it's rainy, it's raining. کدوم درسته به نظرت؟ توی این ویدیو قراره 40 تا لغت رو بهت یاد بدم که بتونی توی مکالمه انگلیسی موقعی که داری در مورد آب و هوا صحبت میکنی ازشون استفاده کنی. این لغات قراره که با تلفظ درست، تصاویر مرتبط و همینطور جملات کاربردی که تو زندگی واقعی ازشون استفاده میکنی بهت یاد داده بشن. اما انتظاری که ازت دارم اینه که فقط نگاه نکنی بلکه همراه با من تکرار کنی و سوالاتی که ازت میپرسم رو توی کامنت ها جواب بدی. این باعث میشه لغات رو بهتر یاد بگیری و اینکه حتی بتونی ازشون استفاده کنی و لغات رو توی ذهنت فعال میکنی. در پایان ویدیو یه چالش هیجان انگیز براتون دارم. پس با من همراه باشید. ابتدا آسونا رو میگیم و بعد میریم سراغ اونایی که یه ذره سخت دارن براتون. لغت اول sun sunny. sun یعنی آفتاب و sunny یعنی آفتابی. مثلا آفتاب داره میتابه. یه روز آفتابیه. The sun is shining. It's a sunny day. بعدی cloud cloudy. ابر ابری. مثلا یه ابر بزرگ تو آسمونه. هوا ابریه. There was a big cloud in the sky. The weather was cloudy. بعدی fog foggy. مه‌آلود. مثلا مه امروز صبح خیلی غلیظ بود. The fog was very thick this morning. It's really foggy. واقعا مه‌آلوده. rain rainy. The rain is falling hard today. It's a rainy day. Snow snowy. برفی. مثلا The snow is falling gently. Everything looks snowy and white. Ice icy. یخی. مثلا There was ice on the car this morning and the roads were very icy. Wind windy. بادی. مثلا The wind blew all night. It's still windy this morning. بعدی frosty. frost بچه ها یه حالت لایه نازکی از یخزدگی هست روی کف زمین یا روی چمنا. صبح زمستون صبح خیلی زود که از خواب بیدار میشید این حالت رو بیشتر میبینید. خب به عنوان مثال There was frost on the windows and the air felt frosty and cold. بعدی stormy. طوفانی. طوفان همراه با باد شدید رو میگن بچه ها. مثلا دیشب هوا خیلی طوفانی بود. The storm was strong last night and it's still stormy. اینو لطفا خوب گوش کن. thundery. یعنی رعد و برقی. حواستون باشه بچه ها اینجا ما منظورمون از thunder اون صدای رعد و برقه نه اون نوری که ایجاد میکنه. خب مثلا There was loud thunder during the storm and the night was very thundery. حالا شما بچه ها 20 تا لغت رو یاد گرفتین. هم اسماشون هم صفتشون که برای گفتن آب و هوا استفاده میشه. خب یه 20 تا دیگه لغت هستن که میخوام بهتون یاد بدم. لطفا خوب گوش کنین. اولیش نم بارونه. drizzle. اوکی؟ مثلا There is a light drizzle outside. بعدی تگرگ. hail. The hail damaged the car yesterday. بعدی هم بچه ها باد شدیده. منتها از باد معمولی یکم شدیدتره ولی از طوفان یکم خفیفتره. خب بهش میگن gale. The gale last night knocked down some trees. بعدی صاعقه رو میگن بچه ها. منظور اون نوریه که تشکیل میشه. خب نه صداش. lightning. مثلا lightning
lit up the sky during the storm. یه سری طوفان‌های دریایی هستن بچه‌ها که به صورت باد شدید هستن و بعضیاشون هم چرخانن. خب اینا با توجه به محل جغرافیاییشون اسم گذاری شدن. مثلا هریکین طوفان‌هایی هستن که توی شرق اقیانوس آرام تشکیل میشن، توی اقیانوس‌ها تشکیل میشن. دقت کنید. بعدی تایفون اینا توی غرب اقیانوس آرام تشکیل میشن و سایکلون اینا توی اقیانوس هند تشکیل میشن. مثلا the hurricane caused damage in the US, typhoon hit the Philippines, and a cyclone is forming in the Indian Ocean. بعدی tornado این بچه که گردبادیه که توی خشکی تشکیل میشه. فرقش با اونایی که توی اقیانوس تشکیل میشه رو همینه که توی خشکی تشکیل میشه. اوکی. مثلا the tornado destroyed several houses in the small town. flood سیل رو میگن بچه ها. مثلا the flood destroyed the bridge. بعدی dry. مثلا a desert is a dry place with few plants and little rain. بچه برای بیان گرمای هوا ما 3 حالت رو داریم توی این سطح. اولیش warm یعنی گرمی که اذیت نمیکنه، دلپذیره. مثلا it's warm today, let's go for a walk. بعدی بچه hot خیلی گرمه، جوری که اذیت میکنه، مثلا تعریق میکنی. مثلا it's too hot to stay outside. بعدی بچه boiling این یه گرمایی که دیگه خیلی اذیت میکنه، تحملش برای آدم سخت، در حال پختن. برای سردی هوا بچه 2 حالت داریم. cold یعنی سرد، ممکنه بعضی وقتا بلرزی ولی سرماش قابل تحمله. اوکی. مثلا it's cold outside, don't forget your jacket. حالت بعدی بچه freezing it's freezing, I can't feel my fingers. بعدی rainbow یعنی رنگین کمان. مثلا after the rain I saw a beautiful rainbow in the sky. بعدی puddle بچه چاله های آب رو میگن که بعد از بارون تشکیل میشن. خب مثلا the birds are drinking water from the puddle. بعدی بچه حالت آسمون رو میگن. آسمون اگر ابری باشه، خب خاکستری باشه، بهش میگن gray sky. مثلا the gray sky means it might rain. خب حالا بریم سراغ چالش هیجان انگیز این ویدیو. من از شما میخوام بچه‌ها یه جمله بسازید در مورد اینکه امروز هوای شهر شما چطوریه. مثلا امروز هوا توی چابهار گرم و آفتابیه. Today is hot and sunny in چابهار. اوکی؟ یا مثلا امروز توی مشهد سرد و ابریه. Today is cold and cloudy in مشهد. حالا شما بگید امروز هوای شهر شما چطوره؟ حتما بچه ها برامون کامنت بذارید. از دیدن کامنتاتون خیلی خوشحال میشم و اینکه اگر مشکلی داشت کامنتاتون رفع میکنم. همین که یاد میگیرید که این لغات رو در مکالمات واقعیتون خودتون استفاده کنید تا ببینید اصلا یاد گرفتید یا نیاز به تمرین بیشتر و مرور بیشتر دارید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید برامون لایک کنید و اگر سابسکرایب نکردید برای اینکه این درسای جذاب رو از دست ندید حتما سابسکرایب کنید.